نمیرم. من باورم نمیشه که فرهان میتونه اینقدر عوض بشه. به خاطر اون زن منو از خونه بیرون کرد. منی که زنشم، زنی که خیلی دوستش داشت و بیرون انداخت. و خاله اصلا به هم نگاه نمی کرد. من هیچ وقت فکرشم نمی کردم که با هم همچین کاری بکنن. زرین فعلا برو خونه خودتون. حتی من خودم تو رو میرسونم، باشه؟ با خیال راحت برو اونجا و با آرامش فکر کن که از این به بعد میخوای چی کار کنی. و لطفاً مثل زنایی که اعتماد به نفس ندارن اینجوری گریه و زاری نکن. لطفاً میتونه طلاقش بده، باشه؟ چند دقیقه بشین، من برم سویچو بردارم و بیام. آره، میتونه طلاقش بده. کاظم پسر، یه سر برو اونجا و ببین اونجا چه خبره. مامان جان من اونجا نمیرم. در ضمن اگه اتفاقی میافتاد تا الان زنگ میزدن. مامان دختر عزیزم، مامان چی شده عزیزم؟ زرین چرا داری گریه میکنی؟ بشین اینجا. پسر برو برای خواهرت آب بیار دیگه. چرا وایسادی؟ چی شده؟ آبجی به چیزی گفته؟ چی شده؟ مامان فرهان باش ازدواج کرد. چه مزخرفی داری میگی؟ حواست اصلا سر جاش هست؟ حواسم الان سر جاش اومد. خاله یه بارم به من فکر نکرد و من از خونه بیرون انداخت. چی؟ فرهان ازدواج کرده؟ آبجی چطور میتونه اجازه بده فرهان ازدواج کنه؟ خواهرم به هم قول داده بود که هیچ بی‌انصافی در حق تو نمیکنه. دیدی آبجی؟ من بهت گفته بودم که شوهرت به اون دختر چشم داره. دیدی باش ازدواج کرد؟ و مامان شما چرا دلداری دروغکی به آبجی میدی؟ شما فکر کرده بودید که با ترسوندن خاله میتونین به هدفتون برسین و پیروز بشین؟ هر کاری خواستن کردن. آروم باش، آبجی کار خوبی نکرد. با ازدواج فرهان و تارا از پشت به من خنجر زد. مامان پاشو بریم با خاله حرف بزنیم. به حساب داداش فرهانم میرسم. چطور تونست روی خواهر من هوو بیاره؟ کاظم پسر بشین. الان باید از عقل کار بگیریم نه احساس. مامان زندگی خواهرم خراب شده، اون وقت شما میگین آروم باشم؟ واسه این میگم که راه برگشتنش هنوز بازه. تو اگه بری اونجا دعوا را بریزی پس همه راه ها روش بسته میشن. من نمیگردم اونجا. یعنی تا آخر عمر میخوای خونه بابات بشینی؟ آره همینجا میشینم. شما هم به هیچ وجه کوتاه نمیایید و باهاشون هیچ حرفی نمیزنید. لطفاً. زرین دخترم حرف منو گوش کن. آبجی با من و دخترم کار بدی کرد. خیلی کار بدی کرد.